صبح بخیر. صبح بخیر. صبحانه نمیخوری؟ نه میل ندارم. شاهزاده من چطوره؟ دیشب که اذیتت نکرد. کجا داری میری؟ میرم لباساتو بیارم. من میدونم زویا، تحمل این وضعیت برات خیلی آسون نیست. برای هیچ زنی اونقدر راحت نیست. دخترم، یه وقتایی شرایط برای زنها یه جوری میشه که به جز صبر کردن هیچ راه دیگه ای ندارن. تو چنین شرایطی اگه عجله کنن همه چی از دستشون میره، ولی اگه با صبر، با تحمل رفتار کنن وضعیت به نفعشون میشه. دخترم اصلا به این فکر نکن که چون من عمه صبا هستم دارم این حرفا رو بهت میزنم. آخه من مامان شاهرخ هم هستم، خوبم میشناسمش که دلخوشی پسر من فقط تویی. ولی بعضی وقتا آدم با اینکه اختیارم داره دستش بسته میشه، نمیتونه به میل خودش تصمیم بگیره. زویا، چند روز دیگه کریم عمل قلب باز داره، ولی دلش همیشه پیش صباست. دخترم نمیتونه بی توجهی و بی فکری شاهرخو تحمل کنه. پسر من تو رو خیلی دوست داره، من میدونم، ولی نمیتونه صبا و کریمم به حال خودشون رها کنه. پسرم داره سعی میکنه همه رو با هم داشته باشه و اینجوری اذیت میشه. مامان شما نگران نباشین، من وضعیت شاهرخو درک میکنم، هیچ گله ای ازش ندارم. خدا خیرت بده دخترم، زنده باشی، تو خیلی با ظرفیتی. دخترم، آدمایی که با ظرفیتن همه ی مشکلات بزرگ براشون کوچیک میشه. سجنا به سجنا به دل نیا لگدا به تیرے باجو دنیا تو کچھ نہیں سجدا به لبوں چکلوں کے تیرا